سلام دوستای گلم، به کانال آوای زندگی خوش آمدین. ما در این کانال قصد داریم با شنیدن سرگذشت‌های واقعی دوستانمان از زندگی آنها تجربه بیاموزیم. اگر شما هم به سرگذشت‌های واقعی دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنین. سرگذشت امروز از طرف سیمین 30 ساله برامون فرستاده شده. سیمین خانم گفتن من فرزند آخر خانواده هستم و 2 خواهر و 2 برادر بزرگتر از خودم دارم. 3 عمه دارم که عمه بزرگمون زن خوب و مهربونیه که برای کل فامیلمون قابل احترامه. عمه‌ای هم دارم به اسم عمه زهره که پدرم از اخلاق و رفتار خودش و شوهرش اصلا خوشش نمیاد. ما فقط به خاطر این با عمه هم رفت و آمد میکردیم که به عمه بزرگمون احترام بذاریم. یعنی پدر من به احترام خواهر بزرگترش گاهی با خانوادهش رفت و آمد میکرد. عمه بزرگتر من خیلی آدم خوبیه، فوق‌العاده مهربون و قابل احترامه. همیشه میگه وصیت پدر و مادرم این بود که من چون بزرگتر خانواده هستم بزرگتری کنم و خانواده رو حفظ کنم و دور هم نگه دارم. اگر کدورتی از هم میبینن گذشت کنن که بینمون جدایی نیفته و رفت و آمدهامون ادامه پیدا کنه. خلاصه من زمانی که 16 سالم بود با پسرعمم، یعنی همون عمه زهره که گفتم پدرم خیلی از خودش و شوهرش خوشش نمی اومد، دوست شدم. پسرعمه من آقا کیان یه پسر شر و شیطون بود که زیادم سابقه خوبی نداشت. همه فامیل میدونستن که چقدر پدر و مادرش رو اذیت میکنه. یه برادرم بزرگتر از خودش داشت که اون خیلی آروم و ساکت بود و کلاً اخلاق و رفتارش با کیان فرق داشت. من اوایل ازش خیلی خوشم نمی اومد چون پدر و مادرم هم از اخلاق و رفتار عمه و شوهرش خوششون نمی اومد. منم دوست نداشتم باهاش رابطه داشته باشم. ولی تو رفت و آمدها شمارم و ازم گرفت و گاهی تو مهمونی‌ها، گاهی هم برا پیام دادن و یه جورایی وابسته شدن من به خودش برام پیام میداد. ما کم کم به هم نزدیکتر شده بودیم و دور از چشم خانواده هامون گاهی با هم بیرون می رفتیم. حتی اگر یه موقع یه مهمونی بود که خانواده ها با هم جمع می شدیم، طوری رفتار می کردیم که هیچ کس متوجه رابطه ما نشه. خودمونم اصلا به روی هم نمی آوردیم که با هم رابطه داریم و نزدیکتر شدیم. یه مدت که از رابطمون گذشته بود و دیگه فکر ازدواج تو سر من افتاده بود، وقتی باهاش مطرح میکردم کیان میگفت بذار هر موقع برادر بزرگترم ازدواج کنه من پا جلو میذارم و میام خواستگاری. نگران نباش، ما با هم فامیلیم و مشکل چندانی نداریم و هر طوری شده با هم ازدواج میکنیم. ولی من میدیدم هر موقع تو خونمون حرفی از خانواده عمه زهره میشد، پدرم سفت و سخت میگفت من از این خانواده اصلا خوشم نمیاد. شوهرش گدا صفته و من از آدم گدا صفت بیزارم. خیلی هم خوشش نمی اومد که با هم رفت و آمد کنیم. تا جایی که هر موقع ما اونا رو دعوت میکردیم اونا می اومدن، ولی هر موقع اونا ما رو دعوت میکردن یا پدرم یه بهونه جور میکرد و ما نمی رفتیم، یا اگرم مجبور بودیم که بریم پدرم با اکراه می اومد و می گفت به احترام خواهر بزرگترم مجبورم که برم. من همش نگران این بودم که خودم با کیان هیچ مشکلی نداشتم و روز به روز بهش وابسته تر شده بودم و بیشتر ازش خوشم می اومد. کیانم منو خیلی دوست داشت، خیلی به هم محبت می کرد. دائم می گفت من چون تو رو خیلی دوست دارم میخوام دوستامو بذارم کنار و از شر و شیطونیم دست بردارم که با هم ازدواج کنیم. من داشتم برای کنکور درس میخوندم که دائم پسرعمم میگفت چرا خودتو انقدر اذیت میکنی و درس میخونی؟ تو که آخرش میخوای با من ازدواج کنی، نمیخواد بری دانشگاه. ولی من باید درسمو میخوندم و ادامه میدادم چون نظر پدر من این بود که باید همه بچه‌هاش دانشگاه میرفتن. پسرعمه من کیان 3 سال ازم بزرگتر بود.
اینم بگم که ما 2 خانواده بودیم که از نظر اعتقادی هم خانواده هامون با هم متفاوت بودن. مادر و خواهر من از عمه‌هام آزادتر بودن و آرایش میکردن و مد روز میگشتن که عمم خیلی سر و سنگین لباس میپوشید و از سبک مادر و خواهرای من بعدش میومد. حتی کیانم به هم میگفت آخه برا مادر تو زشته با این دختر و پسر بزرگ هنوز رو مد میگرده و لباس میپوشه، موهاشو از روسری بیرون میذاره و آرایش میکنه، کی میخواد دست از این کاراش برداره؟ که منم بهش میگفتم خب کیان جان، هر کسی یه سبکی دوست داره، ما از اول همینجوری بودیم و با شما فرق میکردیم، حالا شما دوست ندارین که من نمیتونم به مادر و خواهرام زور بگم. یه موقع هم بهش میگفتم کیان، منم مثل خواهر و مادرم بار اومدم، یه موقع اگر ازدواج کردیم به هم نگی که منم باید مثل خواهر و مادرت بشم، من نمیتونم. کیان میگفت نه، من کاری به کارت ندارم، هر طوری خودت بخوای میتونی بگردی. خواهر من که دخترش 12 سالش بود گاهی لباساش مثل دختر بچه ها بود که کیان خیلی ناراحت میشد و میگفت چرا خواهرت اجازه میده که دختر بزرگ مثل بچه ها لباس میپوشه؟ گاهی هم بهش میگفتم کیان، تو داری منو میترسونی، میترسم الان بگی اجازه دارم هر طوری خودم دوست دارم لباس بپوشم، ولی من همه مشکلاتم که با خانواده هامون حل شد و اینا رو راضی کردم و اومدم تو خونه تو، بعد از ازدواجمون شروع کنی به ایراد گرفتن. بهت از الان بگم من نمیتونم به خاطر ایرادگیری تو و خانوادت خودم رو عوض کنم. ولی میگفت نه، من به تو که کاری ندارم، تو هنوز سنت کمه، ولی خواهر و مادر سنشون به این سبک لباس و آرایش نمیخوره. منم بعد از اینکه باهاش حسابی صحبت کردم، از اون به بعد چون میترسید نظر من عوض بشه دیگه هیچ ایرادی نه از مادرم نه از خواهرام نمیگرفت. یه چند سالی که گذشت من دانشگاه میرفتم که اون زمان مادرم و خواهرام از رابطه من با کیان با خبر شدن. مادر کیانم به زهرم با خبر شد. عمه از وقتی از رابطه من با کیان با خبر شد دیگه خیلی سردتر از همیشه با هم برخورد میکرد. مشخص بود که اصلا خوشش نمیاد که من عروسش بشم. حتی یه موقع که دور هم بودیم و صحبت از پسراش میشد میگفت والا پسرای من اینقدر خوبن که من نباید دنبال عروس بگردم، عروس خودش میاد دنبال من، دخترها میان سمت پسرای من، چون میدونن هم پسرام خوبن و هم خانواده هاشون. مادر منم چون میدونست که عمه از رابطه من با کیان با خبره ناراحت میشد. میگفت عمه منظور داره که هر دفعه یه حرفی میندازه وسط و در مورد عروس گرفتنش تعریف میکنه. یکی از دوستام که دختر عاقلیه و حرفاشو قبول دارم همش به هم میگفت ببین ازدواج فامیلی اصلا خوب نیست. خواهر من با پسر عموم ازدواج کرده که از وقتی که ازدواج کردن خانواده هامونم به هم خوردن و همش جر و بحث دارن. به خدا غریبه، هر چقدر مشکل داشته باشه بهتر از فامیله. منم بهش میگفتم آخه من کیانو خیلی دوست دارم و نمیتونم بی خیالش بشم. خلاصه هر طوری بود گذشت. کیانم میگفت مادر من الان که اولشه اینطوریه، مطمئن باش بعداً خوب میشه، بذار عروسش بشی، میبینی چقدر دوست داره و بهت محبت میکنه. خواهر و مادرم که حسابی مخالف این جریان بودن دائم بهم میگفتن کم کم رابطت رو قطع کن، مطمئن باش میتونی و به نبودش عادت میکنی. ولی خب من گوش به حرفشون نمی کردم. مادرم می گفت این پسر کلاً با ما فرق داره، هم از نظر اعتقادی همین که کار درست و حسابی نداره. باباتم که از عمت و شوهرش خوشش نمیاد.
ولی خب یه گوش من در بود و یه گوشم دروازه. اصلا به حرفاش اهمیت نمیدادم. ولی بعدها فهمیدم که مادرم درست میگفت. کیان که شغل درست و حسابی نداشت، شاگرد یه موتورسازی بود که هم موتور فروشی بود و هم موتورسازی. هر موقع میرفت و کار میکرد به اندازه کار و فروشش بهش 1% میدادن. یعنی کاری نداشت که بدونیم قطعاً هر ماه چقدر درآمد داره. کیان تو کارش وارد شده بود. از موتور و موتورسازی تا موتور فروشی سر در می آورد. ولی نه پولی داشت که مغازه بزنه، نه اخلاقی داشت که بتونه مدیریت اجتماعی داشته باشه. بیشتر وقتا تو خونه بود. هر موقعم که ازش ایراد می گرفتم که چرا به کار و کاسبیت نمی چسبی، یه بهونه‌ای برام جور می کرد که سرمو گرم کنه. یه موقع ها می گفت سرم درد می کنه. یه موقع ها می گفت مریض بودم. هر طوری بود از زیر کار در می رفت. حالا که فکر می کنم می فهمم که عشقی که تو سن کم و کمتر از 20 سالگی باشه عشق خامیه و چشم و گوش آدمو می بنده. من اون روزا روی این چیزا فکر نمی کردم. حتی چیزایی که من فکرشو نمی کردم و حتی به چشم می دیدم یا خواهر و مادرم به هم گوشزد می کردن اصلا برام مهم نبود. فقط برام مهم بود که پدرم راضی بشه و با کیان ازدواج کنم. چند سالی که از رابطه من و کیان گذشت، برادر بزرگش ازدواج کرد. عمه رفت براش خواستگاری برای یه دختری که عمه میگفت این دختر پسند و سلیقه خودمون بوده. این دختر انقدر خانم بوده که نه ازمون طلا خواسته نه عروسی آنچنانی خواسته. دختر اصیل و خانواده داریه که توقعش خیلی پایین بوده. کسی که میخواد عروس من بشه باید توقعش پایین باشه. اینا رو عمه تو روی من و خانواده‌ام ولی غیر مستقیم میگفت. اون دختر خانم بود، اومد تو خانواده ما. دختر خیلی خوبی بود. منم از همون اول باهاش رابطه خیلی خوبی برقرار کردم. اونم با هم صمیمی شد و کلی با هم درد و دل میکردیم. گاهی اوقات میگفت مادر شوهرم خیلی تو زندگیمون دخالت میکنه، خیلی اذیتم میکنه. شوهر من که تا ساعت 2 سر کاره، اگه بخواد بره اضافه کاری بهش اجازه نمیده. میگه بچم خسته میشه. شما 2 نفر آدمین، خرج ندارین. اگر بخوام یه لباس بخرم یا مهمونی دعوت کنم باید در جریان باشه وگرنه ناراحت میشه. اون زمان که عروس عمه از اخلاقای عمه برام تعریف میکرد من دیگه از این وصلت ترسیده بودم. سنم هم یکم بالاتر رفته بود و انگاری تازه داشت عقلم میرسید. وقتی فکر میکردم به حرفای مادرم میفهمیدم که مادرم واقعا درست میگفته. این شد که من تجدید نظر کردم و تصمیمم رو عوض کردم. ولی خب همینطور ما دوستیمون ادامه پیدا کرد. زمانی که 2 تا 3 سالی از عروسی پسر عمم گذشت، یه روز کیان بهم گفت دیگه کم کم با پدرت حرف بزن و آمادش کن که دیگه من بیام برا خواستگاری. وقتی که ما در تدارک خواستگاری و راضی کردن پدر و مادرم بودیم پدر کیان فوت شد. بعد از اینکه شوهرم فوت شد، چون عمم خیلی به شوهرش علاقه داشت 1 سال تموم حالش بد بود. پسراش باید دائم در کنارش بودن و هر موقع حرفی میشد کیان میگفت ما مادرمون رو تنها نمیذاریم. مادرمون عشق زندگیشو از دست داده و تنها شده و از این به بعد هرچی مادرمون میگه ما باید به حرفش گوش بدیم. عروس عمه طفلی موظف بود از اول هفته تا آخر هفته خونه عمه و در کنارش باشه. به خاطر اینکه عمه میگفت من از تنهایی میترسم و دائم باید یکی پیشم باشه.
اونم طفلی فقط پنجشنبه جمعه ها میتونست بره خونه خودش که آخر هفته بود و کیان خونه بود و مادرش تنها نبود. عمه من 55 سالش بود. اون زمان انقدر خودشو لوس میکرد که به قول اقواممون انگار دختر 18 ساله بود. اصلا تو خونه تنها نمیمون. یه موقع‌ها بهونه میگرفت که حالم بده، منو ببرین مسافرت. عروسش طفلی میگفت من حسرت به دل موندم که یه سفر با شوهرم تنهایی برم مسافرت. ما یه سفر نرفتیم که ایشون همراهمون نیاد. هم پسرش میگه باید مادرم همراهمون بیاد، هم خودش میخواد همراهمون باشه. همینطور که زمان میگذشت منم عاقل‌تر میشدم. اطرافم رو بهتر نگاه میکردم. هم دوره‌ایامو میدیدم. تازه متوجه میشدم که کیان با این همه مشکلاتی که داره و مخالفت خانواده‌ام ارزششو نداره و همچین آش دهنسوزی نیست. سنم که رفت بالاتر متوجه اخلاق و رفتار تند کیان شدم. منم که دختری نبودم که بتونم صبور باشم و تحمل کنم و در کنار کیان زندگی کنم. حتی تعجب میکردم که چطور عروس بزرگشون با این اخلاق عمه اعتراض نمیکنه و چیزی نمیگه. اگر من بودم حتما جدا میشدم و میرفتم سر زندگی. خلاصه کم کم و به مرور زمان به هم ثابت شد که ما به درد هم نمیخوریم و دیگه کم کم ازش زده شده بودم. ولی کیان ولکنم نبود. یه مدت که گذشت تو دانشگاه با پسری آشنا شدم که اخلاق و رفتارمون خیلی به هم میخورد و اعتقاداتمونم مثل هم بود. ولی اصلا جرئت نمی کردم که مطرح کنم. می ترسیدم که کیان متوجه بشه، که می دونستم اگر کیان متوجه بشه اتفاقات خیلی بدی برامون میفته، چون کیان به شدت عصبی و دعوایی بود. گذشت و دیگه واقعا بریده بودم. اصلا دیگه طاقت دیدن کیان رو نداشتم که بخوام به چشم شوهر آینده‌ام باهاش رابطه داشته باشم. از طرفیم چون کیان عشق اولم بود و از سن خیلی کم باهاش ارتباط داشتم و درد دل میکردم، انگاری محبتی ازش تو دلم بود که دلم نمی اومد بهش بگم که من دیگه تو رو دوست ندارم. فقط مرتب بهش میگفتم ما به درد هم نمیخوریم، اخلاقمون به هم نمیخوره، حتی اعتقاداتمون با هم فرق داره. که کیان میگفت مطمئن باش که من اخلاقمو درست میکنم و همونی میشم که تو میخوایی. ولی پیش خودم فکر میکردم هر چقدر خودشو بخواد تغییر بده، آخه مگه تا چه حد میتونه خودشو تغییر بده؟ اون زمان من دیگه درسم تموم شده بود، لیسانسمو گرفتم. ولی پسر عمه من هیچ پیشرفتی تو زندگیش نکرده بود، هیچ تغییری نداشت. هنوز تو همون موتورسازی کار میکرد. یه حقوق اندکی هم میگرفت. بیشتر وقتشم هنوز تو خونه میگذرون کنار مادرش که دیگه واقعا مطمئن بودم که کیان مرد زندگی نیست. من بهش میگفتم تو هیچ تلاش و پیشرفتی نکردی که بخوای منو به دست بیاری. حداقل میتونستی کار کنی، تلاش کنی، یه خونه‌ای بخری، یه ماشین درست و حسابی بخری که حداقل من یه حرفی برای راضی کردن پدر و مادرم داشته باشم. اصلا هیچ تلاشی تو این همه سال نکردی. که اون زمان شروع میکرد به بهونه‌های مختلف که اصلا از نظر من درست نبود. یه مدت که گذشت و کیان دید من واقعا منصرف شدم، به هم گفت من اصلا کاری به تو ندارم، من خودم میام پیش پدر و مادرت خواستگاری. گفتم خب ببین کیان، حالا فکر کن تو اومدی خواستگاریم، پدرم ازت پرسید تو چی داری؟ تو چی میخوای جوابشو بدی؟ گفت چی؟ چی میگی دختر؟ من فامیلم،
من پسر خواهرشم. اصلا نباید پدرت این سوالا رو ازم بپرسه. بهش گفتم ببین، ما به داماد بزرگمون اصلا سختگیری نکردیم، ولی همون اوایل زندگی خواهرم به مشکل خورد. خواهرم طفلی چقدر تو اون سن کمش صدمه خورد تا بتونه زندگیشو جمع و جور کنه. چقدر هممون اذیت شدیم و پدر و مادرم سختی کشیدن. به خاطر همین همش تو این سالها میگفتن ما این بار اشتباه کردیم و انقدر سختی کشیدیم، ولی به موقع تو حسابی حواسمون رو جمع میکنیم. باید کسی که میاد خواستگاری تو حداقل یه پشتوانه مالی داشته باشه که تو هیچ کدوم از اونا رو نداری. راستش من دلم نمیخواست که به کیان بگم که پیش پدر و مادرم نیاد ازم خواستگاری کنه، یا یه موقع یه حرفی بزنه که اونا متوجه بشن که ما چند ساله که با هم در رابطه هستیم. دوست نداشتم پدر و مادرم متوجه بشن. هر بار یکم باهاش صحبت میکردم که قانعش کنم که نیاد خواستگاریم. یه موقع مخصوصا اذیتش میکردم. حتی گوش به حرفش نمیدادم که ازم زده بشه، ولی نمیدونم چرا هر کاری میکردم این اتفاق نمیافتاد. همیشه با خودم میگفتم خدایا یه اتفاقی بیفته که بلکه کیان خودش منصرف بشه و ازم دست بکشه. من دلم نمیاد مستقیم بهش بگم که ازت بدم اومده، تو به درد من نمیخوری. فقط هر بار بهونه‌های مختلفی می آوردم که اونم با حرفاش جلوی بهونیه هامو میبست. من دیگه اون زمان سر کار میرفتم. محیط کارمم خیلی دوست داشتم. با چند نفر همکار بودم که هم پسر بودن و هم دختر. ما رابطه های خیلی خوبی با هم داشتیم، ولی مشخص بود که کیان اصلاً از پسرایی که با هم همکار بودن خوشش نمی اومد. دائم غر می زد که این چه کاریه که تو داری؟ چرا اینجا کار میکنی؟ ولی من دیگه بهش اصلاً اهمیت نمی دادم. گهگاهی بهش می گفتم ببین کیان، من که از اولشم بهت گفتم اخلاقمون با هم فرق داره، من همینم دیگه. اون موقع ها می دیدم که وجود کیان واقعا مزاحم کار و پیشرفت زندگیم میشه. من خیلی تو اون مدت چند سالی برام پیش اومده بود که میتونستم با پسرای دیگه که خیلی هم از همه نظر از کیان بهتر بودن رابطه برقرار کنم، ولی به خاطر نون و نمکی که با کیان خورده بودم دلم نمی اومد این کارو بکنم. گذشت تا اینکه یه روز تو محل کارم با پسری آشنا شدم که بعد از یه مدت متوجه شدم چقدر اخلاق و رفتارمون مثل همه، حتی عقیده هامون هم مثل هم بود. ولی میترسیدم به کیان حرفی بزنم. هر چقدرم بهونه گیری میکردم و ازش دوری میکردم فایده ای نداشت. یه چند ماه ازم دوری میکرد ولی دوباره میومد سمتم. توی این مدت دائم به کیان میگفتم که ما به درد هم نمیخوریم. از اون طرفم با اون پسر دوستی میکردم و صمیمیتر شده بودم، تا اینکه مادر من دختر خاله ای داشت که خیلی دوستش داشت. هم سن و سال خودش بود و تقریبا توی یه زمان با هم ازدواج کرده بودن. دختر خاله مادرم یه دختر داشت که حالا دیگه از شوهرش هم جدا شده بود. اتفاقی که افتاده بود براش، مادرم میگفت اون زمان که دختر خاله من یه نوجوان دبیرستانی بود، هر زمانی که ما امتحان داشتیم به خاطر استرسی که از امتحانات داشت ابروها و مژه‌هاش شروع میکرد بریختن، تا اینکه امتحاناتمون تموم میشد و استرسش که تموم میشد دوباره ابروها و مژه‌هاش در می اومدن. مادرم میگفت چون من این شناخت رو ازش داشتم، زمانی که ازدواج کرد
یه مدت کوتاهی که گذشت دیدیم موهاش داره به طور سکه‌ای میریزه. هر جایی که بگی، هر دکتری که بهش معرفی میکردن، طفلی میرفت برای معالجه، ولی هیچ کدوم نتونستن جلوشو بگیرن، که فقط بهش میگفتن این بیماری یه بیماری ناشناخته است. تا اینکه در سن 32 سالگی کلاً تمام موهای بدنش را از دست داد و این اتفاق کلاً روحیش رو نابود کرده بود. همونم باعث شد که بعد از 2 سال که شوهرش این وضعیت رو دید، شروع کرد به بهونه‌گیری و ناسازگاری کردن و طلاقش داد. بعد از طلاقشون شوهرش خرج دخترش رو میداد و اون دختر در کنار مادرش داشت زندگی میکرد. یه روز که تولد مادرم بود و براش تولد گرفته بودیم، گلناز دختر خاله مادرم اومده بود. اون موقع 18 سالش بود. یه دختر پر جنب و جوش و خوش اخلاق. اون روز که دخترها آهنگ گذاشته بودن و میرقصیدن، عمه خیلی ناراحت یه گوشه نشسته بود، ولی کیان خیلی خوشحال بود و کلی از گلناز خوشش اومده بود. آخر شبم گفت چه تولد خوبی بود، چقدر بهمون خوش گذشت. خلاصه اون شب همونطور که داشتن همه با هم میرقصیدن، یه مرتبه دیدم گلناز داره با کیان میخنده و میرقصه. دیدن این صحنه باعث شد که به سرم بزنه که برم زیر پای کیان بشینم، که گلناز خیلی دختر خوشقلب و مهربونیه و متوجه شدم که خیلی تو رو دوست داره. به من چند باری گفته که چقدر تو رو دوست داره. با زدن این حرف دلم میخواست که کیان و گلناز به هم نزدیکتر بشن، کیان رو از سر خودم باز کنم. چند وقتی که گذشت، یه روز که کیان به هم پیام داد و با هم صحبت میکرد، بهش گفتم گلناز رو دیدی چه دختر خوبیه؟ گفت آره دختر خوبیه. گفتم میدونی چقدر دوست داره؟ چند بار تا حالا به من گفته که چقدر از تو خوشش میاد و ازم خواسته هر موقع که تو مهمونیا تو بودی اونم دعوت کنم. کیان گفت تو ناراحت نشدی گلناز این حرفا رو بهت زد؟ گفتم نه، چرا ناراحت بشم؟ اتفاقا اون شب که با هم میرقصیدین خیلی به هم میومدین. وقتی که این حرفو زدم کیان فکر کرد دارم بهش یه دستی میزنم. گفت چیه؟ ناراحت شدی باهاش رقصیدم؟ داری یه دستی میزنی بهم؟ گفتم نه، برای چی ناراحت بشم؟ اوایل که بهش گفته بودم خیلی به حرفام اهمیت نمیداد. منم هر بار کیان رو میدیدم از گلناز براش میگفتم. هر وقتم که گلناز رو میدیدم از کیان براش تعریف میکردم. البته اینم بگم که وجداناً کیان از نظر قیافه و هیکل یه پسر همه چیز تموم بود. هم چهره خیلی خوبی داشت، هم هیکل خیلی خوبی که واقعاً جلب توجه میکرد. گلنازم هر موقع که کیانو میدید و من ازش صحبت میکردم با یه حس اشتیاقی مینشست و حرفامو گوش میکرد. اصلاً از رابطه خودم با کیان هیچ حرفی بهش نزدم. یه چند وقتی که گذشت و دیگه حسابی رو حس هر دوشون کار کرده بودم، یه روز به گلناز گفتم میخوای شماره کیانو بهت بدم که باهاش صحبت کنی؟ گفت نمیدونم، به نظرت بد نیست که من اول پیام بدم و باهاش صحبت کنم؟ گفتم نه، چه بدی داره؟ این شد که من شماره کیان رو دادم به گلناز و گلناز شروع کرده بود به پیام دادن به کیان. کیان روزای اول خیلی عادی باهاش برخورد کرده بود و بهش گفته بود من و سیمین چندین ساله که با هم رابطه داریم، تمام حرفامون رو با هم میزنیم و همه چیز رو براش تعریف کرده بود. گلناز که اومد و جریان رو برام گفت، بهش گفتم ببین گلناز،
من و کیان از نظر اخلاق و اعتقادی به هم نمیخوریم. اخلاق کیان تنده، منم نمیتونم جلوی خودم رو بگیرم. میدونم که هیچ مدل ما نمیتونیم با هم بسازیم و با هم کنار بیاییم. تو هم خودت میدونی. برو خوب فکراتو بکن، ببین اگر میدونی باهاش کنار بیایی فعلا یه چند وقتی رو در کنارش باش تا فکراتو بکنی. البته پسر بدی نیست، ولی خب این اخلاق تندش و اعتقاداتش مثل خواهر و مادرشه. برا من قابل تحمل نیست. از اون روز به بعد کیان شروع کرده بود با گلناز به درد و دل کردن که من اوایل دوستش داشتم. اخلاق و رفتارش کلا با حالا فرق داشت. خیلی به حرفم گوش میکرد. الان دیگه گوش به حرفم نمیکنه. نمیدونم چه اتفاقی افتاده. نمیدونم دیگه منو نمیخواد یا مشکل دیگه ای داره. خلاصه شروع کرده بود به درد و دل کردن که گلنازم دلداریش داده بود که هر کسی یه اخلاقی داره. شایدم الان چند سالی بزرگتر شده و افکارش تغییر کرده و متوجه شده که دیگه نمیخواد باهات کنار بیاد. چه فایده ای داره؟ الان با دودلی اگه با هم ازدواج کنین بعدن که زندگیتون با هم شروع بشه خیلی زود به هم میخوره. کیانم گفته بود من سعی میکنم بعضی چیزا رو چشم پوشی کنم، ولی خب راستش تا این حد که دلش میخواد من نمیتونم تغییر کنم. گلنازم گفته بود به نظر من این رابطه فایده ای نداره. بازم هر طوری خودت میدونی. منم فعلا رابطه‌مو باهات قطع میکنم و دیگه بهت پیام نمیدم که راحت تر بتونی فکراتو بکنی و تصمیم درستری بگیری. اون زمان که گذشت و دیگه 1 ماهی بود هیچ رابطه ای با هم نداشتیم، یه روز کیان به هم پیام داد که گلناز خیلی دختر خوبیه. حرفای منو میفهمه، درک میکنه، مثل تو با هم جر و بحث نمیکنه. حالا من به خاطر اینکه چند سال پیش با هم بودیم و رابطه داشتیم دلم میخواست بهت بگم که دلم میخواد فعلا یه چند وقتی باهاش رابطه داشته باشم و اگر شد ازدواج کنم. منم گفتم ببین کیان جان، راستش منم تا به حال نخواستم بهت بگم. منم با یه پسری آشنا شدم که پسر خوبیه و به هم میخوریم، ولی خب منم مثل خودت به خاطر عشق و محبتی که از قبل بینمون بوده و نون و نمکی که با هم خورده بودیم به خودم اجازه نمیدادم که این موضوع رو بهت بگم. به هر حال این شد که گلناز و کیان با هم رابطه برقرار کردن و گلناز همه مدله باهاش کنار می اومد. به حرفاش گوش می کرد و رابطه خوبی داشتن. جالب این که عممم که روزای اول اصلا از گلناز خوشش نمی اومد حالا دیگه دوستش داشت و بهش محبت می کرد. می گفت چون محبت گلناز رو به کیان دیدم و میدونم عاشق پسرمه منم خیلی ازش خوشم اومده. یه روزم عمه رفته بودن خواستگاری گلناز و بالاخره گلناز و کیان با هم ازدواج کردن که باور کنین این موضوع برای من بیشتر از هر کسی خوشحال کننده بود. وقتی که فکر میکنم اون زمان که سنم کمتر بود و تازه با کیان رابطه برقرار کرده بودم اگر یه چنین اتفاقی میافتاد من دست به خودکشی میزدم که چرا به غیر از من کس دیگه ای داره با کیان ازدواج میکنه. ولی سنم که بالاتر رفت و عقلم کاملتر شد و حرفای پدر و مادرم یادم میومد به این نتیجه رسیدم که تصمیمم درسته. اون دوتا به درد هم میخوردن و من و کیان اصلا به درد هم نمیخوردیم. این شد
که اونا ازدواج کردن و خیلی زودم گلناز باردار شد و یه دختر خیلی خوشگل به دنیا آورد. الان که دارم سرگذشتم رو براتون تعریف میکنم، ما با هم رفت و آمد داریم و خیلی هم صمیمی هستیم. اینم براتون بگم که من با اون آقا پسری که اول سرگذشت براتون گفتم ازدواج نکردم، ولی چند سال بعد با آقا پسری که از اقوام دور مادرم بود اومدن خواستگاریمو با هم ازدواج کردیم. من تصمیم گرفتم سرگذشت زندگیمو برای دوستان کانالتون بگم که تا زمانی که سن و سالشون کمه تصمیمی برای آیندهشون نگیرن، یکم به خودشون فرصت بدن و با بزرگترها بیشتر مشورت کنن، بعد تصمیم بگیرن. دوستان عزیز، این بود سرگذشت دوست عزیزمون. با تشکر از سیمین جون عزیز و شما عزیزان که ما رو همراهی میکنید. اگر به سرگذشت‌های واقعی دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنین و زنگوله کنارش رو فعال کنین تا هر وقت سرگذشت جدیدی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما اطلاع داده شود. اگر هم دوست دارین سرگذشت و تجربه خودتون رو با دوستان به اشتراک بگذارین، با گذاشتن کامنت زیر همین ویدیو با ما در ارتباط باشین. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودین. شما عزیزان رو به خدا می سپارم. خدا یار و نگهدارتون.